دوستان چطورید؟ ما آمدیم آنباکسی ترقای چهارشنبه سوری امسال ببینیم که چیا داریم. سلام. از بد به خوب شروع میکنیم. آره. خب بعد اولین پک زنبوری اسمش بعدم نیست. بعدم چرا نیست؟ اصلا ترقای پایین به بالا. از پایین به بالا شروع میکنیم که قیمتش 100,000 تومنه. بسته 10 تاییش 12 تاییش 12 تا توش 10 تایی 12 تایی نمیدونم 12 تایی 12 تایی زده باشه. خب اینجوری مشاهده میکنم بریم بعدش. خب بریم برای توپ بعدی منور. اسمش منور 12 تایی که 450 تومنه. هر کدوم منورم 7 تا میزنه به رنگ‌های مختلف. نشون بده. بذارم چند تا میزنه؟ نه هر کدوم 15 تا میزنه. 15 تا میزنه. خب بریم برای بعدی کپسول چیز توپیه. بله توپی یه بکنم دیدید دیگه سبز و قرمزه. بسته 30 تایی شبیه توپ به فوتبال. قیمت 110,000 تومان. خیلی بچه‌ها توش چیز داره. خیلی آخری نیست. یه دونه مونده یکی خیلی مونده خوبه. آخری. این کپسولیه بس 40 تایی. نمی‌کنید. من نمیخوام پودراش بریزه. پودراش میریزه شما. یه دونه کپسولی بردارم. بچه اینه گرما ببینه درجا میترشه. بعد جای خنک نمیاره. یه بسته از این کپسولی دو تا بسته کپسولی خریدیم دیگه. یه دونه هم اینجاست. دو تاست. بریم برای آخریش که واقعا آخریش هم من نشون میدم. آخریش هم یه بسته سیگارت 10 تایی 10 تا بسته سیگارت توشه. به این خوشگلی الان نشونتون میدم. نگاه کنید. یکی دو تا 3 تا. بچه‌ها این پود داره نباید زیاد. 4 تا اینو بعد 5 تا وایسید بسانید که پیر کرده. 6 تا 7 تا 8 تا 9 تا و اینم آخری 10می که خیلی هم پودراش ریخته. پودراش میجاد زیاد نباید اینا تکون بدیم. احتمالا ما یه چند تا 7 ترقه پیازی هم بگیریم مثلا. پیازی که 100% نمیگیریم ولی 7 ترقه مثلثی و سوتی هم شاید بگیریم. اینا ما احتمالا پارت بعد یه چند تا از این کپسولیا و سیگارتا و زنبوریا منور و توپیا براتون آنباکس کنیم و بزنیم. پس تا ویدیو بعد خدا نگهدار. خدا حافظ.